L'Assemblée va entendre l'allocution de Son Excellence M. Emomali Rahmon, président de la République du Tadjikistan. Je prie le protocole de bien vouloir accompagner Son Excellence. Au nom de l'Assemblée générale, j'ai l'honneur de souhaiter la bienvenue à Son Excellence M. Emomali Rahmon, président de la République du Tadjikistan, et je l'invite à prendre la parole devant l'Assemblée. Muhtaram Janobi Rais, Muhtaram Dabiri Kul, Khanuma va Janoban. در شرایط حساس امروزه جامعه جهانی بیش از هر زمان دیگر به همگرایی و اعتماد نیاز دارد. در پس منظر این شدت گرفتن تهدید و خطرهای معاصر ما امروزها شاهد تحولات نگران کننده در عرصه بین المللی است. تروریسم، افراطگرایی و جنایت‌های متشکل فرامرزی مسلح شوی با شتاب اینچنین اوج گرفتن جنگ سرد با پایداری صلح و ثبات، امنیت و رشد بین المللی تهدید می‌کنند. همزمان باعث عاقبت‌های فلاکتبار تغییرآبی اقلیم، گرمشوی شدید، آبخیزی، خشکسالی، شخم‌دار و دیگر آفت‌های طبیعی اینچنین کم‌آبی و گرسنگی با اهل بشر خطر جدی ایجاد کرده ایستادند. در این ضمن سعی و تلاش‌های مشترک جهت رفع این خطر و تهدیدها و رسیدن به هدف‌های روزنامه 2030 امر حتمی گردیده است. از این لحاظ موضوع جلسه 78 مجمع عمومی سازمان ملل متحد را زیر عنوان برقرارسازی اعتماد و همبستگی جهانی صورت بخشیدن به عملها آید به روزنامه 2030 و هدفهای رشد استوار در سمت صلح، شکوفایی، پیشرفت و استواری اقدام سری وقتی شماریده از آن استقبال می نماییم. خانم ها و جنابان، با وجود اقدام های جامعه جهانی در تطبیق روزنامه 2030 جهت نائل شدن به اکثر هدف های رشد استوار پیشروی ها هنوز هم نظررس نیستند. در این روند بخصوص کشورهای رو به ترقی، کم ترقی و کشورهای خرد جزیروی متاسفانه مشکلات زیاد بر دوش دارند. تاجیکستان نیز ضمن تطبیق هدفهای رشد استوار با مشکلات علاوه در سمت هدفهای 1، 7، 12 و 13 روبرو گردیده است. از این رو ما درک می‌نماییم که روند همبستگی، مبلغ‌زاری، تطبیق عهده‌داری‌ها و دیگر چاره‌های عملی باید تقویت داده شوند و این امر تغییرات واقعاً بنیادی را تقاضا می‌نماید. بنابراین تاجیکستان پیشنهاد دبیر کل سازمان ملل متحد را آید به روزنامه عمومی ما در این خصوص دستگیری کرد. ما همچنین از اقدامات دبیر کل در سمت تطبیق روزنامه 2030 از جمله همساله جدا نمودن حد اقل 500 میلیارد دلار به کشورهای رو به ترقی، کم ترقی و خرد جزیروی برای صورت بخشیدن به این روند استقبال می نماییم. ما اینچنین اصلاحات نظام بین المللی مالیوی را با مقصد تأمین نمودن مبلغ‌زاری و استوار و دراز مدت برای دسترسی به هدفهای رشد استوار و حل مشکلات مربوط به اقلیم جانبداری می‌کنیم. حاضرین گرامی، طوری که همه ما مشاهده می‌کنیم تأثیر تغییریابی اقلیم در سراسر جهان افزایش می‌یابد. سال روان ما شاهد حرارت بلندترین هوا در تمام دوره مشاهده ها گردیده ایم. طبق گزارش آخری سازمان جهانی آب و هوا سنجی با نام وضع اقلیم، گرمشوی غیر معمولی حرارت هوا در آسیا از سطح میانه جهانی زیادتر مشاهده می شود. پیامدهای منفی این روند از قبیل خشکسالی، آبخیزی، گرچ و سوختار در منطقه‌های گوناگون جهان از جمله در تاجیکستان از پدیده‌های خیلی نگران کننده می باشد.
تاجیکستان که 93% قلمرو آن را کوهها تشکیل می‌دهند، تأثیر تغییریابی اقلیم را بیشتر احساس می‌نماید و یکی از کشورهای آسیب پذیر جهان در این روند محسوب می‌یابد. آفت‌های وابسته به اقلیم در شکل یخ، سیل، آبخیزی، خشکسالی و ترمفرایی در تاجیکستان همه ساله با وقوع پیوسته باعث تلفات جانی و خسارات انفراستراکچوری می‌شوند. در این زمینه تاجیکستان به چارچوب سنده آید به کاهش خطر آفت‌های طبیعی که به مساعدت در تکمیل نظام آگاه سازی برمحل، افزایش سرمایه‌گذاری و رساندن کمک مالیوی به کشورهای رو به ترقی و کم ترقی روانه گردیده است اهمیت خاص می‌دهد. تاجیکستان یکی از کشورهای آزمایشی در تطبیق تشبث سازمان ملل متحد آگاهی برمحل برای همه میباشد. در ایجاد ما آمادگی خود را برای همکاری با سازمان ملل و ساختار تخصصی آن ابراز می‌داریم. خانم‌ها و جنابان، در جمهوری تاجیکستان بیش از 13,000 پیریخ به خیر گرفته شده است و 60% ذخیره‌های آبی منطقه در حدود کشور ما تشکل می‌یابد. متاسفانه طی 10 ساله آخر در تاجیکستان زیاده از 1,000 پیریخ از بین رفته است که این به امنیت آزخواری، دسترسی به آب و نگهداری اکوسیستم آسیای مرکزی تأثیر منفی می‌رساند. آبشوی با صورت پیریخ‌ها همچون منبع اساسی آب تازه، اندیشیدنی تدبیرهای مشخص از جمله پژوهش، جمع‌آوری و کارکرد معلومات و همکاری‌های عمیق بین المللی را تقاضا می‌کند. در این راستا با همه کشورهای عضو برای همکاری در قبول قطعنامه مجمع عمومی سازمان ملل درباره اعلان نمودن سال 2025 همچون سال بین المللی حفظ پیریخ‌ها منتداری خود را ابراز نموده برای متحد ساختن تلاش‌ها جهت تطبیق هدفمندانه این قطعنامه دعوت می‌نمایم. ما در دایره گروه نوتأسیس دوستان پیریخ‌ها و بیرون از آن آماده همکاری با جامعه جهانی در تطبیق وکالت‌های قطعنامه مذکور هستیم. تاجیکستان مطمئن است که اقدام به اندیشیدن تدبیرهای دستجمعانه جهت حفظ پیریخ‌ها تکانی جدی خواهد داشت. اینچنین می‌خواستم از نتیجه‌های برقرار کنفرانس بین المللی سازمان ملل آید به شرح فراگیر میان مولتی هدف‌های 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار سالهای 2018-2028 یادآور شوم. باور دارم که تطبیق عهده‌داری‌های در کنفرانس گرفته جامعه جهانی جهت رسیدن به هدف ششم هدف‌های رشد استوار و حل دیگر مسائل بین المللی وابسته به آب مساعدت خواهد کرد. چند پیش مجمع عمومی قطعنامه نوبتی را آید به پیگیری نتیجه‌های کنفرانس مذکور که از جانب تاجیکستان، نیدرلند و سنگال پیشبری شده بود با اتفاق آن را قبول کرد. امید داریم که کشورهای اعضا و دیگر شریکان به تلاش‌های ما در این جاده پیوست خواهند شد. قابل ذکر است که سال 2024 در شهر دوشنبه کنفرانس سیوم سطح بلند آید به تطبیق 10 ساله آب برای رشد استوار، همچنین سال 2025 کنفرانس بین المللی آید به حفظ پیریخ‌ها برگزار می‌گردد. انتظار دارم که جامعه جهانی در این چهارمینه‌های مهم بین المللی اشتراک فعال خواهند داشت. تاجیکستان همچون کشور تشبثکار در روزنامه گلوبالی آب و اقلیم جهت رشد همکاری‌ها میان کشورها و سازمان‌ها من بعد نیز تلاش خواهد کرد.
در شرایط معاصر تشکل اقتصاد سبز یکی از وظیفه‌های مبرم انسانیت گردیده است. در کشور ما 98% نیروی برق از منبع برقرار شونده یعنی گیدروانرژیتیکا استحصال می شود و تاجیکستان از روی این نشان دهنده در جهان در مقام ششم قرار دارد. استفاده ثمرناک و عاقلانه ذخیره‌های فراوان گیدروانرژیتیکی تاجیکستان می تواند برای رشد تولید انرژی سبز در تمام منطقه زمینه مساعد فراهم آورد. ما نقش خزینه اقلیم سبز را در روند حل و فصل مسائل اکولوژی و مطابق شوی با تغییریابی اقلیم مثبت و سازنده می‌دانیم. با پشتیبانی از نقشه نوبتی استراتژی خزینه برای سالهای 2024 و 2027 از دولت‌های عضو بخصوص کشورهای مترقی و دیگر جانب‌های منفعت‌دار دعوت می‌نماییم که در مبلغ‌زایی تطبیق آن سهمگذار باشد. دوستان عزیز، در جهان امروزه همبستگی منطقوی و همگرایی اهمیت اولین درجه دارد. این به کشورها امکان می‌دهد که مشکلات جاری را حل نموده به پایداری صلح و ثبات مساعدت کنند و به حالت‌های فوق‌العاده واکنش فوری نشان دهند. حالا در نتیجه تدبیرهای مشترک کشورهای آسیای مرکزی برای تحکیم همگرایی منطقوی فضای مساعد فراهم آمده است. واکنش مشورتی پنجم سران کشورهای آسیای مرکزی که 14-15 سپتامبر سال 2023 در شهر دوشنبه برگزار گردید این را ثابت ساخت. این اقدام به استواری فضای صلح، همکاری، رشد منتظم و شکوفایی در منطقه ما مساعدت خواهد کرد. خانم ها و جنابان، امنیت و ثبات و همکاری منطقوی در آسیای مرکزی به واسطه به وضع افغانستان وابستگی دارد. افغانستان هنوز هم دچار وضع مرکب سیاسی، اقتصادی و اجتماعی می باشد. این بزرگترین بحران بشری در جهان است. طور دبیر کل سازمان ملل متحد ذکر کردند 97% اهالی افغانستان در حالت فقر قرار دارد. با در نظر داشت چنین وضع دشوار تاجیکستان برای استفاده امکانیت‌های لوجستیکی خود از جمله 6 پل در سرحد جهت ادامه رسانیدن کمک‌های بشردوستانه به مردم افغانستان شرایط ضروری را فراهم آورده است. با استفاده از فرصت مناسب می‌خواهم به جامعه جهانی بار دیگر مراجعت نمایم که حجم کمک‌های بشردوستانه را به مردم اذیت کشیده افغانستان بیشتر گردانند. در این راستا ما آماده همکاری‌های بی‌بهره با شریکان بین المللی و دیگر جانب‌های منفعت‌دار است. ما همانا راه‌اندازی مکالمه بین افغانی و تأسیس حکومت واقعاً همه شمول را با اشتراک نمایندگان همه قوم و ملت‌ها و گروه‌های سیاسی و اجتماعی زمینه مهمی رسیدن به صلح و ثبات پایدار در افغانستان بدانیم. آن هم باعث نگرانی است که در 2 سال آخر قاچاق مواد مخدر از قلمرو افغانستان به مراتب افزایش یافته است. در این دوره مقامات صلاحیت‌دار تاجیکستان در مرز با این کشور بیش از 10 تن مواد مخدر را مصادره کردند که نظر به سالهای پیش چندین مراتب زیاد است. حکومت تاجیکستان در دایره استراتژی ملی مبارزه با تروریسم و افراطگرایی برای سالهای 2021-2025 پیوسته تدبیرهای عملی می‌اندیشد. ما نیت داریم که سال 2024 در همکاری با جامعه جهانی در دوشنبه کنفرانس نوبتی بین المللی را عاید به مبارزه با تروریسم و مبلغ‌زایی آن برگزار نمایید. تاجیکستان بار دیگر تاکید می‌کند که واکنش به تهدیدهای روزافزون تروریسم، افراطگرایی، گردش غیرقانونی مواد مخدر و دیگر خطرهای گلوبالی امروزه
باید فراگیر باشد. در رابطه با این چنین می‌شماریم که دفتر مبارزه با تروریسم سازمان ملل متحد میتواند و باید در تطبیق همه‌جانبه و متوازن استراتژی گلوبالی ضد تروریستی سازمان و دیگر سندهای داخلدار آن فعالیت مؤثر داشته باشد. کوشش‌ها اینچنین باید برای پیشگیری از سوءاستفاده اینترنت با مقصد تبلیغ و تشویق تندگرایی، افراطگرایی و زورآوری روانه کرده شوند. تاجیکستان از یابی هشتم استراتژی جهانی مبارزه با تروریسم سازمان ملل متحد که در ماه ایون سال جاری قبول گردید استقبال می‌نماید. باور داریم که این سند برای راهنمایی میانبرده تلاش‌های ضد تروریستی ما یک زمینه استوار را فراهم می‌آورد. حاضرین گرامی، جامعه‌های ما توسط رابطه‌های فرهنگی، عرف و عادت و اعتقادات گوناگون با هم پیوند می‌باشد. این هم بستگی برای زیستی آسایشته در فضای همدیگر فهمی فرهنگ و دین‌های گوناگون زمینه خوب است. در این رابطه ظهورات تفرقه اندازی، خصومت نژادی و دینی با درک پیامدهای منفی آنها غیر قابل قبول می باشد. عملهای ذکر شده اینچنین تابش سیاسی دادن به مسائل دین و مذهب می توانند پایه همزیستی جامعه جهانی را کاسته گردانند. پایمال کنی احساس دینی و مذهبی، نفرت و زورآوری نسبت به هر گونه دین یا اعتقاد عاقبت‌های فاجعه بار دارد. چون این عملکردهای اغواءانگیزانه در اکثر حالتها اساس تحمل ناپذیری و ناباوری گردیده باعث اختلاف و نزاع بین تمدن‌ها می شود. به این منظور تاجیکستان همه گونه تحقیر مقدسات اعتقادی مردم از جمله قرآن کریم یا دیگر ارزش‌های تمدنی و مذهبی بشریت را محکوم می‌نماید. تاجیکستان همچون هم مؤلفی قطعنامه مجمع عمومی زیر عنوان رشد مکالمه بین دینی و فرهنگی و تحملگرایی در مقابله با نفرت، بار دیگر اهمیت مکالمه و همدیگر فهمی میان تمدن‌ها را در روند تحکیم صلح تاکید می‌کند. ما چنین می‌شماریم که تشویق و ترغیب غایه‌های تحملگرایی و صلح دوستی بهترین وسیله مقاومت با اغواءانگیزی، تفرقه اندازی، تعصب، خشونت، افراطگرایی و تندگرایی میباشد. بیاید در مقابل عمل‌هایی که ما را از هم جدا می‌کنند متحد باشیم و به سوی جهان حرکت کنیم که احترام و شناختن قدر همدیگر اساسی آن باشد. خانم‌ها و جنابان، تاجیکستان همچون کشور جانبدار صلح و ثبات سعی دارد که برای سالهای 2028-2029 عضویت غیر دائمی شورای امنیت سازمان ملل متحد را کسب نماید. با استفاده از فرصت از کشورهای عضو دعوت میکنم که از نامزدی کشور ما در انتخابات سال 2027 دستگیری نمایند. در فرجام سخنرانی میخواستم بار دیگر تاکید نمایم که رسیدن به همه هدفهای موافقت شده ما تنها با راه‌های همدیگر فهمی، هم آهنگسازی، همگرایی و تحملگرایی امکان دارد. در این راستا میخواهم از مصرع‌های شاعر، نویسنده و متفکر معروف تاجیک و فارس سعدی شیرازی که با موضوع همایش امروزه ما و تطبیق نقشه‌های ذکر شده موافق و مناسبند یادآور شوم. بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش ز یک گهورند. چو عضو به درد آورد روزگار، دیگر عضوها را نماند قرار. از توجهتان سپاسگزارم.